به بخش دیگه آن انترادی خوش آمدی. تقدیم است آخرین خبرهای هند منطقه و جهان. در اول به خلاصه اخبار توجه فرمایید. اسرائیل چهارمین انتخابات خود را طی 2 سال برگزار می کند. ترامپ از کنگره خواست تا لایحه امداد ویروس کرونا را اصلاح کند. اولین شیوع کووید 19 به انتارکتیکا رسیده است. حداقل 58 نفر مصاب به این بیماری شده‌اند. پیوش گویل وزیر امور تجارت و صنعت هند بنگلادیش را به همکاری کامل از تجارت بدون مانع اطمینان داد. بریتانیا موارد جدید ویروس کووید 19 را گزارش داد. دولت مرکزی هند و بانک جهانی پروژه 500 میلیون دلاری را برای عبور از راهروهای شاهراه ملی سبز امضا کردند و میزان بهبودی کلی کووید 19 به سطح 95.65% رسیده است. توجه فرمایید به تفصیل اخبار. پس از اون که صدر اعظم بنجامین نتانیاهو موافق به تصویب بودجه نشده، پارلمان اسرائیل روز چهارشنبه منحل شد و راه را برای چهارمین انتخابات این کشور طی 2 سال میان خشم مردم به سبب مدیریت نتانیاهو در برابر شیوع ویروس کرونا هموار کرد. رای دهندگان در ماه مارس، درست 12 ماه پس از آخرین دور، به انتخابات باز می گردند. 2 انتخابات قبلی نتیجه نداشتند و نتیجه انتخابات گذشته یک دولت نادر وحدت ملی بود. طبق توافق 3 ساله ائتلاف حاکمه، نتانیاهو قرار بود به مدت 18 ماه به عنوان صدر اعظم ماموریت را دارد و گانتز در ماه نوامبر سال 2021 میلادی این مسئولیت را به عهده گیرد. گانتز با استدلال اینکه اسرائیل و ائتلاف نیاز به ثبات دارند، از دولت خواسته بود که بودجه را برای سال 2020 و 2021 تصویب کند، اما نتانیاهو از تایید برنامه‌های هزینه برای سال 2021 میلادی خودداری کرد. ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا از کنگره خواست که لایحه امداد ویروس کرونا را به مبلغ 900 بیلیون دلار اصلاح کند تا هزینه‌های محرک آن به آمریکایی‌ها بیش از 3 برابر شود. وی در یک پیام ویدیویی منتشر شده در توییتر گفت که این بسته واقعاً ننگ و پر از موارد بیفایده است. صورت حساب 900 بیلیون دلاری شامل پرداخت یکباره 600 دلار به اکثر آمریکایی ها است، اما آقای ترامپ گفت که این رقم باید 2000 دلار باشد. اگر رئیس جمهور تا نیمه شب دوشنبه این لایحه را رد می کند و یا از امضای آن امتناع می ورزد، دولت ایالات متحده آن را بسته کرده می تواند، زیرا این بسته با هزینه 1.4 تریلیون دلار آمریکایی برای تامین اعتبار آژانس‌های فدرال برای 9 ماه آینده متصل شده بود. انتارکتیکا تنها قاره‌ای که تاکنون از کووید 19 در امان بود، اولین مورد را گزارش کرده است. مقامات چیلی اعلام کردند که حداقل 58 نفر که در 2 پایگاه نظامی در قطب جنوب و یا در یک کشتی نیروی دریایی به این قاره رفته بودند، از نظر ویروس کرونا مثبت گزارش شدند. ارتش چیلی روز دوشنبه اعلام کرد که 36 نفر در پایگاه جنرال برناردو قطب جنوب آزمایش مثبت دادند و روز سه‌شنبه وزیر بهداشت منطقه بیوبیو در چیلی گفت که 21 مورد عفونت وجود دارند که در آنها افرادی هستند که در کشتی تامین کننده گروهبان ادعای نیروی دریایی چیلی حضور داشتند. وزیر امور تجارت و صنعت هند آقای پیوش گویل بنگلادیش را از همکاری کامل در زمینه تجارت بدون مانع در بین 2 کشور اطمینان داد. آقای گویل روز ششنبه ضمن سخنرانی در کنفرانس دیجیتال بخش کشاورزی هند و بنگلادیش گفت که هند دسترسی به بازار بدون عوارض برای بسیاری از محصولات از جمله
صادرات محصولات کشاورزی را به بانگلادش ارائه داده است. وی گفت که با هم می توانیم آینده بهتر و روشن را برای مردم هر دو کشور آرزو کنیم. به ویژه کشاورزان هر دو کشور از رونق اقتصادی بهره‌مند شوند. بریتانیا روز ششنبه تعداد مواردی از عفونت‌های جدید کووید 19 را گزارش داده است، در حالی که با افزایش موارد ناشی از سویه‌های مختلف این بیماری مبارزه می‌کند. ارقام رسمی نشان می‌دهد که 36904 مورد جدید و 691 مورد مرگ و میر دیگر وجود داشته است. از آن زمان مقامات آن کشور اقدامات محدودیت‌های اختلاط اجتماعی را برای لندن، جنوب شرقی انگلیس و ویلز در نظر گرفتند، در حالی که این محدودیت‌ها پیش از عید کریسمس در سراسر کشور به طور چشمگیری کاهش یافته و یا به طور کلی از بین رفته است. دولت هند گفت که تنش جدید ویروس کرونا یافت شده در انگلستان تاکنون در هند مشاهده نشده است. دکتر وی کے پال عضو نیتی آیوگ گفت که علتی برای نگرانی و نیز ترس و بیم وجود ندارد، اما لازم است که مواظب و هوشیار باشیم. راجیش بھوشن سکرتر وزارت صحت ضمن گفتگو با گزارشگران اظهار داشت که کاهش مداوم در موارد کووید 19 در هند پس از ماه سپتامبر مشاهده می شود. 51مین گفتگوی سطح مدیر کل بین نیروهای امنیتی مرزی هند و گارد مرزی بنگلادش BGB در گواهاتی روز ششنبه آغاز شد. برای اولین بار است که گفتگوهای 2 ساله بین دو نیروی مرزبانی در آسام در حال انجام است. هیئت گارد مرزی بنگلادش توسط سرلشکر مدیر عمومی شفین الاسلام و هیئت نیروهای امنیتی هند به ریاست مدیر کل راکش استانا هدایت می شود. آنها در مورد جنبه‌ها و موضوعات مختلف مربوط به مدیریت مرز بحث خواهند کرد. آنها همچنین در مورد اقدامات برداشته شده برای تقویت شبکه امنیتی به صورت منسجم برای بهتر کردن زندگی افراد ساکن در مرزهای هر دو کشور تعمق خواهند کرد. دولت مرکزی هند و بانک جهانی روز سه‌شنبه پروژه 500 میلیون دلاری برای ساخت راهروهای امن و سبز شاهراه ملی در راجستان، هیماچل پردیش، اتر پردیش و آندھرا پردیش امضا کردند. این پروژه همچنین ظرفیت وزارت حمل و نقل جاده‌ای و شاهراه در ایمنسازی و فن آوری‌های سبز را ارتقا خواهد داد. پروژه راهروهای شاهراه ملی سبز از وزارت حمل و نقل جاده‌ای و شاهراه برای احداث 783 کیلومتر شاهراه در جغرافیای مختلف با ادغام طرح‌های فناوری ایمن و سبز مانند مواد محلی و حاشیه‌ای، محصولات صنعتی و سایر راه حل‌های مهندسی زیستی پشتیبانی خواهد کرد. میزان بهبودی کووید 19 در هند به سطح 95.65% رسیده است. طی 24 ساعت گذشته بیش از 30,000 نفر از عفونت بهبود یافتند. وزارت بهداشت گفت که تعداد کل بهبود یافته ها به بیش از 96,36,000 مورد رسیده است. طی 24 ساعت گذشته 19,556 مورد جدید گزارش شده که تعداد مجموعی موارد مثبت در کشور را به بیش از 1,75,000 نفر رسانده است. قرار است صدر اعظم آقای نریندر مودی به مراسم جشن 100 سالگی دانشگاه ویشوا بھارتی شانتی نیکیتن خطاب کند. صدر اعظم نریندر مودی صبح روز پنجشنبه از طریق کنفرانس ویدیویی در مراسم جشن 100 سالگی دانشگاه ویشوا بھارتی شانتی نیکیتن سخنرانی خواهد کرد. صدر اعظم رئیس دانشگاه مذکور می باشد. جگدیپ دھنکر والی ولایت بنگال غربی و همچنان وزیر آموزش دولت مرکزی نیز حضور خواهند داشت. ویشوا بھارتی در سال 1921 میلادی به وسیله گرودیو رابیندراناتھ تاگور تأسیس شده بود
و توسط قانون پارلیمانی در ماه مئی سال 1951 میلادی به عنوان یک دانشگاه مرکزی و یک نهاد با اهمیت ملی اعلام شده بود. پایان اخبار. تبصره سیاسی کے روز. عنوان است ویتنام ستون مهم پالیسی کے ہندی کے اقدام با شرق. نویسنده دکتر روپا نارائن داس. مترجم هما ددوال و گوینده انظر نجمی. ضمن بخشیدن تقویت بیشتر به مناسبات دو جانبه بین هند و ویتنام، صدر اعظم نریندر مودی و همرتبه ویتنامیش نیگوین شوان فوک در یک جلسه سران مجازی اشتراک نمودند. در حالی که هند و ویتنام در داستان مناسبات دو جانبه محکم الزامات خودشان دارند، تحولات در هند و پاسیفیک بالخصوص در دریای چین جنوبی و نیز در خط کنترل واقعی بر سرحد هند و چین به مناسبات دو جانبهشان سمت‌های جدیدی بخشیدند. صدر اعظم مودی ویتنام را من حیث ستون مهم پالیسی هندی اقدام با شرق و یک همدست مهم تصور هند و پاسیفیک دهلی جدید توصیف نموده است. او به علاوه گفت که هند مناسباتش با ویتنام را با جنبه استراتژیک و طویل مدتی می نگرد. صدر اعظم با تاکید گفت که صلح و ثبات و سعادت اهداف مشترک ما در ناحیه هند و پاسیفیک می باشند و اشتراک ما در تضمین صلح و ثبات در ناحیه به حد زیاد تسهیم نموده می تواند. سخن صدر اعظم نریندر مودی در مورد رفتار تجاوزانه چین در دریای جنوبی، جایی که ویتنام هم یک سهمدار است، تشدید دارد. ضمن حمایت از احساسات صدر اعظم هند، صدر اعظم ویتنام گفت که تشویق و ترقی مجدد مناسبات دو جانبه به سطح مشارکت استراتژیک جامع در سال 2016 میلادی به تفاهم رویه و نیز علاقه و مسائل یک دیگر تقویت داد. ادعی از اسناد دو جانبه، قراردادها و یادداشت‌های تفاهمی راجع به مناسبات دو جانبه اعلان و موافقت شدند. اینها کل حیطه مناسبات دو جانبه را پوشش می‌کنند. مدرک مهمی که توسط دو صدر اعظم تصویب شده، رویه مشترک هند و ویتنام برای صلح و سعادت مردم بود. مدرک مذکور هدف راهنمای انکشاف آینده مشارکت استراتژیک هند و ویتنام دارد. پلان اقدام برای مدت سال 2021 تا 2023 بر تحمیل مشارکت استراتژیک جامع توجه می دهد. اعلام مهمی دوران جلسه سران مذکور به پروژه تولیداتی کشتی صورتحالی دفاعی برای کماند پاسبانی سرحدی ویتنام تحت خط عوام دفاعی $100 میلیون تقدیم شده هند به ویتنام مربوط بود. یک کشتی صورتحالی دفاعی به تکمیل رسیده به تحویل ویتنام داده شده و دو کشتی که در هند تولید خواهند شد به راه انداخته شدند و 7 کشتی صورتحالی این نوع قرارند در ویتنام تولید شوند. دهلی جدید کمک اعانه مبلغ $5 میلیون برای پارک سافت ویر در پوهنتون تلمخابرات ملی در ویتنام اعلام کرد. پروژه های مشارکتی در تحفظ میراث به راه اندازی پروژه دو جانبه برای آمادگی یک دایره المعارف درباره مناسبات کلتوری و تمدنی هند و ویتنام هم مورد موافقت قرار داده شدند. یادداشت‌های تفاهمی که مورد موافقت قرار گرفته شامل یک یادداشت تفاهمی یا MOU بین دسته تنظیمی انرژی اتمی هند و آژانس ویتنامی برای امنیت ذروی و تابش می باشد که هدف تشویق همکاری متقابل بین دسته های مذکور در ساحه تحفظ تابش و امنیت ذروی دارد. MOU بین مؤسسه نفت ویتنام و شورای تحقیق علومی و صنعتی هند هدف تشویق همکاری در تحقیق و تربیت نفت دارد. یادداشت تفاهمی بین فدراسیون های انرژی خورشیدی ملی هند و انجمن انرژی پاک ویتنام هدف تشویق و تبادل علم و دانش، بهترین عملیات، تسهیم اطلاع و اکتشاف فرصت‌های جدید تجارت برای تشویق از نیروی خورشیدی در هند و ویتنام دارد.